دالقا خاتین اوغلو، کارشناس انرژی از باکو با ما همراه هستن. سلام میکنم به شما. همزمان با موج گرما، همینطور که تو ویدیوها هم دیدیم، قطعی برق داریم، واحدهای تولیدی، واحدهای مسکونی، بسیاری از ادارات دولتی، همه اینها حاشیه ساز شده. شما فکر میکنید که علت ایجاد این وضع بحرانی برق چیه؟ عرض سلام دارم. در واقع ایران در یک دهه گذشته میبایستی سالانه 7% به تولید برق خودش اضافه بکنه تا جوابگوی رشد مصرف برق باشه. مثلا ما هر سال 1,000,000 مشترک جدید برق رو در ایران داریم. حالا از خرداد پارسال که وزارت نیرو کلن دسترسی به آمارهاش رو مسدود کرده، اما من مثلا آمارهای سال 1401 رو مطالعه می کردم، 760,000 مشترک جدید خانگی فقط به شبکه برق ایران اضافه شده. حالا در بخش صنایع هست، تجاری هست، خصوصا کشاورزی غیره هست، و لذا دولت برنامه‌های رشد تولید برق خودش رو نتونسته تحقق بده. مثلا همین پارسال قرار بود 6,700 مگاوات نیروگاه جدید راه اندازی بشه، اما فقط 2,000 مگاوات راه اندازی شد. بخش اعظم اون هم نیروگاه‌های بخاری و گازی با راندمان حدود 29-33% بود، و لذا هر سال کسری برق ایران می‌بینیم که افزایش پیدا می‌کنه. سوالی که مطرح میشه اینه که خب با وجود این که منابع مختلف انرژی تو ایران خیلی زیادن، اما ما همچنان شاهد این وضع هستیم. چرا نمیتونه دولت ازش برداری کنه، استفاده کنه؟ اصلا یه امکان بهبودش در کوتاه مدت هست؟ ببین، ایران 300 روز آفتابی داره، یعنی یه بهشتی هست برای تولید انرژی های خورشیدی. اما حتی انرژی بادی رو هم روی خورشیدی بذاریم، سهمش در تولید برق ایران فقط 1%. ایران بایستی انرژی های پاک رو توسعه بده. مثلا وقتی به بخش نیروگاه های آبی ایران نگاه میکنیم، با نصف ظرفیت کار میکنن چون خشکسالی. نیروگاه های حرارتی با مازوت و گاز و گازوئیل کار میکنن، اینها هم راندمانشون بسیار پایینه، و از طرف ایران معضل و بحران آلودگی هوا رو داره. الان مثلا ترکیه در 5 ماه ابتدای امسال 4,100 مگاوات نیروگاه جدید تجدیدپذیر پاک، خورشیدی، بادی اینا را اندازی کرده. یعنی از کل رشد تولید برق ایران از همه منابع طی 3 سال گذشته بیشتر این 5 ماه، ولی لذا هر سال این بحران بدتر میشه. و یک نکته کوتاه هم بگم که کسری برق ایران الان بیشتر از 20%. یعنی این رو در کوتاه مدت نمیشه حل کرد. شاید با 3-4 برابر کردن سرمایه گذاری در این حوزه بشه در 10-20 سال آینده مشکل ناترازی برق ایران رو حل کرد. سپاسگزارم. دالقا خاتین اوغلو، کارشناس انرژی از باکو، مهمان ما بود.